همه فکر و ذکر اینها مرجعیت خودشان و مصلحت بیت خودشان که این چطور مقلدین بیشتر میشه، چطور وکلای ما بیشتر میشه، چطور خمس از فلان تجار چطور بکنیم، همش به این فکر و ذکر هستن اینا. فسقه فجر، خدا از شما بازخواست بکنه، خدا از شما بازخواست بکنه. و الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین که خدا به ما نشان داد که اگر امام زمان علیه السلام بیاد از دم شما را اعدام بکند، شما را سرتان را از بدن جدا بکند، از یک سر، الحمدلله خدا برای ما ثابت کرد که عین حق خواهد بود و حق امام زمان علیه السلام اینه که با شما معامله کافر حربی بکند، چون شما با امام زمان علیه السلام معامله کافر حربی کردید. شما اگر امام زمان علیه السلام را کافر نمیدانستید، در مال او مانند کافر، مال کافر حربی تصرف نمی کردید. مال امام زمان علیه السلام اگر مال اندازه مال خودتان حرص بر حفظ او ندارید،